بسم الله الرحمن الرحیم و کل شیء احصیناه فی امام مبین. کل شیء، امام مبین، همه چی رو داده به امام. همه چی، درسته یا نه؟ همه چی، صفات خدا، خالق، رزق میده، شفا میده. کل شیء احصیناه فی امام مبین. در کتاب اعتقادات الامامیه شیخ صدوق صفحه 100 در دعایی که حضرت امام رضا علیه السلام می‌فرماید: خداوندا، هر کس که مدعی شود که ما رب هستیم یا ما خدا هستیم، از او به سوی تو براءت و بیزاری می‌جوییم. هر کس که مدعی شود که خلق، یعنی خلق کردن، به ما سپرده شده است، یعنی خالق هستیم، و هر کس که ادعا بکند که رزق بر عهده ماست، که ما رازق هستیم، خداوندا تو شاهد باش که ما از او به سوی تو بیزاری می‌جوییم، آنچنان که حضرت عیسی علیه السلام از نصارا بیزاری جوز. وقتی اونها ادعا کردن که حضرت عیسی علیه السلام خداست یا پسر خداست، از نصارا اظهار بیزاری کرد. حضرت امام صادق علیه السلام می‌فرماید: والله ان الغلاة اشر من الیهود و النصارا و المجوس و الذین اشرکوا. غلو کنندگان بدترین خلق هستند، عظمت الهی را کوچک می‌کنند و برای بندگان خدا ادعای ربوبیت و ادعای خدایی می‌کنند. به خداوند قسم که قطعاً قالیان از یهودی ها و از مسیحی ها و از مجوسی ها و کسانی که شرک ورزیدند برای خداوند متعال بدتر هستند.